यहाँ पे रहबर मौज़म में इनकलाब का अजीम पैगाम जवानों के नाम है। हाजिर खिदमत है, आइए मिल के सुनते हैं। امروز در دنیا جوانهای همسن و سال شما در میان چه احساساتی، چه توهماتی، چه فعالیت‌هایی دارن می‌گذرانند این دوران عزیز و گرانبها را. در پیشرفته ترین کشورها غبار ناامیدی، افسردگی، بی‌هدفی بر روی زندگی زیبای جوانی را پوشانده است. بسیاری از جوانان فقط هدفشون رسیدن به آرزوهای کوچک و حقیر مادی برای خودشان هست، نه لذت خدمت به خلق را میچشن، نه نیروی عظیم و کمیاب جوانی را در راهی که شایسته اون هست خرج میکنن و بسیاری نه فقط هدفهای والا ندارند بلکه اصلا هدف ندارند. زندگی رو به صورت روزمره غرق در مادیات، غرق در شهوات زودگذر و افسرده کننده طی میکنن. از اون روح متلألع معنوی که یک جوان مؤمن و عاشق خدمت و متوجه به مبدأ عشق و زیبایی و حقیقت برخوردار است، اونها چیزی نمیفهمند. جوانی شما برای یک چنین انسانهایی اگر چشم بصیرت داشته باشند هم در خور غبطه خوردن است. قدر این دوران را و این جهتگیری را و این روحیه را بدانید